آقای شاوید سلام. سلام شما به مقدوم ایران. یک رشته انفجارهای مرموزی در تعدادی از تأسیسات مهم در ایران رخ داده. بعضی منابع اسرائیلی و آمریکایی این انفجارها رو به نوعی فعالیت خارجی ربط دادن. ارزیابی شما چیه؟ قبل از شروع صحبت باید خاطر نشان کنم که من در سال 1996 میلادی بازنشسته شدم و از اون سال به بعد یک شهروند معمولی به حساب میام که مثل دیگر شهروندان به منابع اطلاعاتی آزاد مثل رسانه‌ها، روزنامه‌ها و تلویزیون دسترسی داره. بنابراین منابع اطلاعاتی من منابع آزاد هستن و تنها چیزی که میتونم بهتون بگم چیزهایی که در همین منابع خوندم. و اما در جواب سوال شما، بر اساس اونچه که زمان وقوع حادثه در منابع آزاد خوندم، نتیجه گیری من اینه که این حادثه نوعی بمبگذاری و انفجار بوده و از اونجا که یک انفجار رخ داده قاعدتاً باید یک نفر این کار رو ترتیب داده باشه. یعنی یه وسیله یه انفجاری مثلا یک نوع بمب جاگذاری کرده باشه. ممکنه که انفجار در نتیجه حمله سایبری بوده باشه؟ با توجه به چیزهایی که من در روزنامه‌ها خوندم و در تلویزیون دیدم، برداشت شخصی من درباره ماهیت انفجار اینه که یه انفجار معمولی بوده و لزوماً نتیجه حمله سایبری نبوده، اگرچه ممکنه من اشتباه کنم. اونطور که شما میگید یک بمب یا یک وسیله انفجاری در کار بوده. بردن یک وسیله انفجاری به داخل تأسیسات نطنز نمیتونسته کار آسونی باشه. فکر میکنید که این نشونه فروپاشی در سازمان اطلاعات سپاهه؟ نه لزومن. ببینید، مشخصه اصلی رابطه ایران و اسرائیل در 30 سال گذشته یا بیشتر اینه که فراز و نشیب‌های زیادی داشته. هر دو طرف هم از نفوذ سیاسی بهره می‌برند، هم از ابزارهای جنگ روانی استفاده می‌کنند و هر از چندگاهی هر دو طرف حتی از سلاح هم استفاده می‌کنند. بذارید شما رو ببرم به سال 1992 میلادی. در اون سال سازمان تروریستی حزب الله حمله ای انتحاری علیه سفارت اسرائیل در پایتخت آرژانتین انجام داد و هیچ شکی وجود نداره که مرتکبین این عمل مستقیما و به صورت گسترده تحت حمایت سرویس اطلاعاتی رژیم ایران قرار داشتند. از طریق سفارت ایران در بوینس آیرس از اونها پشتیبانی می شد. بنابراین از اون زمان تا امروز این درگیری فراز و نشیب زیادی داشته. وقتی چنین درگیری بین دو کشور به وجود میاد، از همه ابزارها در این درگیری استفاده میشه. If just accused Iran of doing that being a part of that explosion. بنابراین شما ایران رو به دست داشتن در اون انفجار متهم میکنید. اگر اثبات بشه که انفجارهای اخیر در ایران کار یک کشور خارجی بوده، فکر میکنید ایران چجوری واکنش نشون میده؟ من اشتباه نمی کنم. ایرانی ها پیشا پیش اعلام کردن که اسرائیل پشت این بمبگذاری هاست. شما گفتید اونا این رو میدونن اما فعلا نمیخوان به زبون بیارن. به صورت ضمنی به دنیا اعلام کردن که واقعا چه فکری میکنن. درگیری بین دو کشور به همه جای دنیا کشیده شده. در خود ایران، در سراسر خاورمیانه، در کشورهای همسایه، در اروپا، آمریکای جنوبی. ما باید آگاه باشیم که ایرانی ها مشغول واکاوی ماهیت درگیری و وضعیت خودشون در این مقطع زمانی هستند. اونها احتمالاً دنبال یک نقطه ضعف می‌گردن تا از اون طریق تلافی کنن. از نظر شما این نقطه ضعف میتونه داخل اسرائیل باشه یا ممکنه مثلا در آمریکای جنوبی باشه؟ being a former intelligence officer
به عنوان یک افسر اطلاعاتی سابق من چاره‌ای ندارم جز اینکه بدترین سناریوی ممکن رو تصور کنم. در بدترین حالت اونها ممکنه این کار رو در یک جای دور در یک گوشه ای از دنیا انجام بدن، نه لزوما در اسرائیل، چون سخت‌ترین کار تلافی جویی در خاک اسرائیل خواهد بود. اونها باهوشن و نمیخوان که شکست بخورن، اونها میخوان موفق بشن. Let's go back in time a little bit. You directed Mossad between 1989 and 1996. بذارید برگردیم به گذشته. شما ریاست موساد رو در فاصله سالهای 1989-1996 بر عهده داشتید. دقیقاً در همین دوره بود که برنامه هسته‌ای ایران برای اولین بار در عرصه جهانی مطرح شد و مخصوصاً توسط آقای نتانیاهو این موضوع مطرح شد. آیا موساد فکر می‌کرد یا خود شما فکر می‌کردین که برنامه هسته‌ای ایران به اندازه امروز پیش بره و توسعه پیدا کنه؟ برای پاسخ به پرسش شما باید برگردیم به دهه 80 میلادی. مطمئنم که جنگ تقریبا 10 ساله ایران و عراق رو به خاطر دارید. جنگ سختی بود. در پایان جنگ با آغاز دهه 90 میلادی ایرانی‌ها بر جنگ مروری داشتند تا از اون برای ارتقای قابلیت‌های نظامیشون درس بگیرن. ایرانی ها روی دو قابلیت عراق انگشت گذاشتند. اولیش سامانه های تسلیحات شیمیایی بود که ایرانی ها در طول جنگ و به طور عمده در اواخر جنگ باهاش آشنا شدند و براش جوابی نداشتند. دیگر قابلیت ارتش عراق که ایرانی ها در اون زمان ازش بی بهره بودند موشک های زمین به زمین بود. باید توجهتون رو به این نکته جلب کنم که این موشک ها از عراق پرتاب می شدن و حتی خود تهران رو هدف قرار می دادن. خلاصه در نهایت ایرانی ها به این نتیجه رسیدن که با قابلیتی یکسان یا موازی نیاز دارن تا در آینده آمادگی بیشتری داشته باشن. اونها تصمیم گرفتن قابلیت‌های شیمیایی، بیولوژیک و موشک‌های زمین به زمین رو توسعه بدن و بعد از مدتی کوتاه به دنبال بحث و گفتگوهای داخلی بین خمینی و آدم‌هاش تصمیم گرفتن دنبال قابلیت هسته‌ای هم برن. این چیزهایی که میگم برمیگرده به سال‌های 1991 تا 1992. 1991-1992. Okay, Khomeini died in 1988. بله، در سال 1988 از دنیا رفت. منظورم بعد از پایان جنگ. بگذارید یک نقل قول از خمینی بکنم. پایان دادن به جنگ تصمیم ایران بود. تصمیم دو طرفه نبود. تصمیم عراقی ها که مسلماً نبود. عراقی ها دست بالاتر رو داشتن. خمینی در صحبت با مردم ایران و در توضیح تصمیمش برای پایان دادن به جنگ گفت برای ما پایان دادن به جنگ مثل نوشیدن جام زهر بود. یادتون هست. به هر تقدیر وقتی تصمیم گرفتن این قابلیت‌های گسترده و جامع رو توسعه بدن، کار بر روی آنها را شروع کردند. So you actually believe that they want to build a bomb? Yeah, no doubt about it. No doubt about it. بله، بدون شک. بدون شک. شما از نتانیاهو تعریف کردید. در این مورد او واقعا لایق تحسینه، ولی اون این مسائل رو کشف نکرد. نیروهای اطلاعاتی اسرائیل اولین افرادی بودند که به اطلاعاتی دست پیدا کردند که ثابت میکنه ایرانی ها به دنبال توسعه این قابلیت ها گسترده هستند که شامل توانایی های هسته ای نظامی هم میشه. روز و ماهش رو نمیدونم، ولی در حدود سالهای 1991 تا 1992 بود. این دقیقا همون زمانی بود که ایران تازه از جنگ با عراق بیرون اومده بود. اونها با مرور بر جنگ به این نتیجه رسیدن که ورود به عصری جدید با یک استراتژی جدید برای توسعه قابلیت‌های نظامی آینده ایران امری ضروری است. It's been 30 years since that time and they haven't built a bomb.
با این حساب 30 سال از اون زمان گذشته. اونا بمبی نساختن و رهبر جمهوری اسلامی هم گفته که ساختن بمب هسته‌ای از نظر شرعی حرامه. نظرتون در این باره چیه؟ ببینید، باور و اعتقادات در اینجا مطرح نیست. ما اثبات کردیم که اونها دنبال بمبن. توافق بین ایران و قدرت‌های غربی از جمله روسیه و آمریکا ثابت می‌کنه که اونها انرژی هسته‌ای می‌خوان و تغییر قابلیت هسته‌ای غیر نظامی به نظامی خیلی آسونه. این حقیقت که اونها زیرساخت‌های توسعه قابلیت هسته‌ای رو در سراسر کشور گسترش دادن و در اینجا باید یادآوری کنم کشور شما به اندازه کل اروپا است و انجام مخفیانه همه این کارها و این حقیقت که اونها در پی خرید همه منابع و تکنولوژی دنیا در این زمینه هستند به اندازه کافی سنده. اونا میگن که همه اینها برای تولید انرژی هسته‌ای و مصارف علمیه. شما در مورد عراق صحبت کردی. اونا دیگه با عراق در جنگ نیستن. در واقع دولت عراق الان با جمهوری اسلامی رابطه دوستی داره. اونا با هیچ یک از همسایگانشون در جنگ نیستن. پس چرا باید دنبال بمب هسته‌ای باشن؟ بمب برای استفاده علیه عراق نیست. بمب هسته‌ای اساساً برای دو هدف ساخته میشه. اولاً در دنیا هر کشوری که قابلیت هسته‌ای نظامی داشته باشه در برابر حمله خارجی مسئولیت کسب میکنه. کشور کوچیکی مثل کره شمالی رو ببینید. وقتی اونها به بمب هسته‌ای دست پیدا کردن و این رو اعلام کردن، مسئولیت کامل پیدا کردن و هیچ کشوری در دنیا برای از بین بردن این قابلیت هسته‌ای به اونها حمله نمی‌کنه. کشورهای دیگه هم که قابلیت هسته‌ای دارند به همین صورت مسئولیت دارند. به محض اینکه شما به عنوان یک کشور هسته‌ای شناخته بشید، مسئولیت پیدا می‌کنید. این یک مزیت راهبردی بزرگه. بنابراین یکی از انگیزه های ساخت بمب این بوده و هنوز هم هست. انگیزه دوم به وضعیت ژئوپلیتیک خاورمیانه برمیگرده. علت رقابت ایران و ترکیه بر سر هژمونی در خاورمیانه است. ایران و ترکیه در خاورمیانه دو ابرقدرت کوچک محسوب میشن و برای نفوذ در خاورمیانه مبارزه میکنن. یکی از میادین این مبارزه در سوریه است. در سوریه در یک طرف ترک‌ها رو می‌بینیم و در طرف دیگه ایرانی‌ها هستن که دارن برای گسترش نفوذ مبارزه می‌کنن. ایرانی‌ها در عراق هم هستن. در یمن هم حضور دارن. خب این یعنی چی؟ واضحه که همه این فعالیت‌ها برای بست نفوذ در تمام خاورمیانه است، نه فقط در این یا آن کشور به خصوص. از این منظر رقابت بین این دو ابرقدرت کوچک در جریانه. بنابراین اینها دو انگیزه و دلیلی هستند که از نظر ایرانی ها سرمایه گذاری و تلاش برای توسعه قابلیت هسته‌ای را توجیه میکنه. ایران الان به خاطر تحریم‌های دو سال اخیر بیش از حد تحت فشاره. واقعا برای رژیم ارزشش رو داره که دنبال سلاح هسته‌ای باشه در حالی که به خاطر این تحریم‌ها از داخل با تهدید مواجهه؟ من فکر نمی‌کنم فشار تحریم‌ها برای تغییر استراتژی ایران کافی باشه. اونها 30 ساله دارن روی این قابلیت‌ها کار می‌کنن. شما واقعاً باور می‌کنید که به خاطر این تحریم‌ها اونها تسلیم بشن، استراتژیشون رو تغییر بدن و از توسعه این قابلیت‌ها دست بکشن؟
همین امروز اونها غنی‌سازی اورانیوم را افزایش دادن و حتی اعلام کردند که به میزانی بیش از سقف تعیین شده در توافق اتمی به میزان بیش از 20% غنی‌سازی می‌کنند. اگر روزنامه‌های اروپایی رو بخونید می‌بینید که حتی همین الان هم ایرانی‌ها اورانیوم غنی شده در حد مصرف نظامی دارند. شما در مسئله شک می‌برید که همه دنیا اون رو به عنوان یک حقیقت پذیرفته. اون هم اینه که ایرانی‌ها در میانه مسیر دستیابی به قابلیت‌های هسته‌ای نظامی قرار دارن. Okay, let's accept that they are. You named every country in the region except for Israel. بسیار خوب. بیایید بپذیریم که همینطوره. شما از همه کشورهای منطقه نام بردید جز اسرائیل. رهبران ایران اسرائیل رو به داشتن سلاح هسته‌ای متهم میکنن و میگن که اونها عامل اصلی بی‌ثباتی در منطقه هستن. با توجه به اینکه اونا میگن اسرائیل سلاح هسته‌ای داره، ممکنه برنامه هسته‌ای اونا به خاطر این باشه که میخوان در برابر اسرائیل مسئول باشن. If they believe that Israel has nuclear weapons. Since I was the director of the Mossad. از زمانی که من رئیس موساد بودم و خب موساد بنا به تعریف فقط اطلاعات مربوط به کشورهای خارجی رو جمع آوری میکنه و نه اطلاعات داخلی اسرائیل رو، من نمیتونم جواب سوال شما رو بدم. دوما، هیچ وقت شنیدید که یک مقام رسمی اسرائیلی بر اساس مشاهدات و یا هر چیزی اینطور نشون بده که اسرائیل قصدی برای آسیب رسوندن به ایران یا جنگ علیه ایران داره؟ من تا جایی که به یاد دارم مقامات اسرائیل همیشه خواهان این بودند که روابط کنونی با ایران تغییر پیدا کنه و برگرده به اون چیزی که در دهه 60، 70 یا 80 میلادی بود. و اما در رابطه با ایرانی ها لازم نیست به شما یادآوری کنم که در اون زمان خمینی و الان خامنه ای چه حرفایی زدن. به نقل یک جمله از خامنه ای اکتفا میکنم. او در دیدار با یک مهمان خارجی گفت مأموریت من در زندگی حذف اسرائیل است. فکر میکنید که بمب رو برای این میخوان که اسرائیل رو باهاش محو کنن؟ چیزی که من میدونم اینه که اونها به دنبال ساخت بمب هستن، نه فقط خود بمب، بلکه همچنین قابلیت پرتاب بمب. بذارید دوباره از گذشته براتون بگم. فکر میکنم سال 1993 بود، شاید هم 1992. اون زمان اطلاعاتی در مورد موشک‌های زمین به زمین که ایرانی‌ها شروع به ساختشون کرده بودن به دستمون رسید. اگه درست یادم باشه موشک شهاب 3 بود. اولین موشک زمین به زمین دوربرد بود که ایرانی‌ها ساختن. وقتی این اطلاعات به دست ما رسید، یادم خودم به افرادمون گفتم که جزئیات مربوط به برد موشک رو برای ما بیارن. ما به جواب سوالامون رسیدیم. به ما اطلاع دادن که برد موشک قراره 1300 کیلومتر باشه. حالا شما نقشه خاورمیانه رو نگاه کنید. شما این موشک رو هر جایی در غرب ایران قرار بدید که با برد 1300 کیلومتر تمام اسرائیل رو پوشش میده. ایرانی ها برای چه هدفی به موشک 1300 کیلومتری احتیاج دارن؟ تازه الان موشک هایی دارن که بردشون دو برابر شهاب 3. به هر حال در اون زمان در سالهای 1992 یا 1993 به دنبال طراحی و ساخت چنین موشکهایی بودند. فکر میکنید سیاست یا خط مشی اسرائیل در این قبال باید چی باشه؟ چون شما در این زمینه منتقد نتانیاهو بودید. اولا باید اقرار کنم که من به نخست وزیرمون وقتی از به هم زدن توافق هسته‌ای بین ایران و قدرت‌های غربی حمایت کرد انتقاد داشتم.
دلیل من این بود و البته هنوز هم هست که این توافق برای یک دوره 10 تا 15 ساله توسعه قابلیت‌های هسته‌ای رو در ایران متوقف می‌کرد. این توافق که ایرانی‌ها امضا کردند سندی بود بر توانایی غرب برای مهار ایرانی‌ها و نظارت بر اونها در داخل و خاک خودشون و بهشون نشون می‌داد که نباید استراتژی توسعه توانایی هسته‌ای رو ادامه بدن. به محض اینکه پرزیدنت ترامپ آمریکا را از برجام خارج کرد، ایرانی‌ها دوباره کارشون رو شروع کردند. یعنی از نظر استراتژیک ما این فرجه 10 تا 15 ساله رو از دست دادیم. تحلیل من اینه که این توافق یک دستاورد استراتژیک برای غرب به منظور متوقف کردن تلاش‌های ایران بود. در این دوره 10 تا 15 ساله خیلی اتفاقات میتونست بیفته. یه نمونهش تغییر رژیم در ایران. آیا میشه همچین چیزی رو پیش بینی کرد؟ من فکر میکنم بله. من میتونم تغییر رو ببینم که از پایین، یعنی از لایه‌های زیرین قدرت شروع میشه. چون رژیم فعلی اگرچه ممکنه با ثبات به نظر بیاد، اما تماماً با ثبات نیست. فشارهایی درون رژیم وجود داره. تنش‌هایی بین رهبری مذهبی و سپاه پاسداران وجود داره. من امکان تغییر موازنه فعلی قدرت رو رد نمی‌کنم. در حال حاضر رهبری مذهبی در بالا قرار داره و سپاه پاسداران زیر سایه قدرت رهبریه. اما این وضعیت میتونه برعکس بشه. سپاه پاسداران ممکنه کنترل رهبری مذهبی رو در دست بگیره. به همین ترتیب امکان وقوع نوعی انقلاب توسط مردم برای تغییر رژیم رو نمیشه منتفی دونست. برای اینکه همچین تحولاتی در کشور بتونه رخ بده و به بار بشینه، شما نیاز به زمان دارید. توافقی که پرزیدنت اوباما با اونها امضا کرد برای ما زمان می‌خرید. حالا ما دیگه این زمان رو از دست دادیم. ایرانی ها توسعه قابلیت های هسته‌ای رو از سر گرفتن. و شما وابسته موساد در ایران در اواخر دهه 60 بودید. ماهیت این رابطه چطور بود و نقش شما در ایران چی بود؟ درباره رابطه ایران و اسرائیل باید به استراتژی کلی کشورها نگاه کنید تا بفهمید این روابط چه اهمیتی داشته. یکی از پروژه‌های ما در زمان خدمت من در ایران یک پروژه عظیم کشاورزی با مشارکت متخصصان اسرائیلی و با استفاده از دانش و ابزارهای اسرائیلی در منطقه قزوین بود. قزوین تقریباً اندازه کل اسرائیل. ما قرارداد بستیم که این منطقه را توسعه بدیم و اون رو به نوعی به یک انبار غله برای تمام ایران تبدیل کنیم. یه چیز جالبی که میتونم بهتون در این باره بگم اینه که تعداد خانواده‌های اسرائیلی ساکن منطقه قزوین انقدر زیاد بود که لازم شد در اونجا یک مدرسه ابتدایی و دبیرستان برای کودکان اسرائیلی که با خانواده‌هاشون در قزوین زندگی می‌کردن تأسیس کنند. این فقط یک نمونه از رابطه بین ایران و اسرائیل در اون زمانه. از گذشته صحبت کردیم. حالا در مورد آینده ازتون سوالی می‌پرسم. آیا امکان ایجاد رابطه دوستانه بین ایران و اسرائیل وجود داره، اون هم زمانی که هنوز جمهوری اسلامی در قدرته؟ پاسخم منفیه. تا زمانی که رژیم مذهبی در اونجا بر سر کار باشه، من فکر نمی کنم در وضعیت تغییر جدی رو به بهبودی به وجود بیاد. ببینید، رژیم ایران فقط یک رژیم اسلامی نیست، بلکه یک رژیم شیعه است. تشیع افراطی ترین فرقه در میان فرقه اسلامیه. شیعیان بر این باورند که خداوند به اونها دستور داده همه دنیا رو تغییر بدن و به اسلام واقعی دعوت کنند. این اسلام واقعی که میگن اسلام سنی نیست،
از نظر اونها اسلام واقعی شیعه است. اسلام شیعی همزیستی مسالمت آمیز رو بر نمیتابه. از نظر اونها دنیا دو بخشه، دارالاسلام و دارالکفار. اونها تمایزی بین دارالاسلام و دارالیهود و دارالمسیح و دارالبودا قائل نمیشن. نه خیر، فقط دارالاسلام داریم و در مقابل اون همه کسانی که از دین خارجند. و سلام. ما شیعه ها هدفمون در زندگی، رویا و مأموریتمون تغییر دنیا و مسلمون کردن همه دنیاست. چرا؟ چون بعد از اینکه همه دنیا شیعه شدن، مهدی موعود برمیگرده و خلیفه گری ابدی اسلام رو دوباره برقرار میکنه. ممکنه مثل داستان‌های تخیلی به نظر برسه، ولی اینها اصول پایه‌ای اسلام شیعه است. به این حساب اونها چطور میتونن وجود دیگران رو در کنار خودشون بپذیرند؟ Thank you very much. ممنون.